اون چیزی که متروک اصلا تراث اهل بیت علیهم السلام متروک. لذا هر نوع جهل را شما بیاد در این بین مردم شیعه به نام اهل بیت علیهم السلام بفروش صوفی مولوی ابن عربی شیعه بوده. با هزار آرامزادگی بیان ثابت بکنید که ابن عربی شیعه بوده، تا مثلا بگید که ما کتابایشان رو میخوایم شیعه بوده. خب هزار تا شیعه هستن که فکر از حالا ثابت هم کردید شیعه باشه. خب هزار تا در دنیا شیعه هست، هزار تا چی میلیون ها شیعه هستن که اصلا فکرشان فکر یزیده. اون که شیعه اولا که ابن عربی شیعه نبوده، 100% شیعه نبوده. ثانیا ثابت هم بشود که شیعه بودن معناش این نیست که مواد مطالب کتب و مطالب شیعی از اهل بیت علیهم السلام. خلاصه بی شرمی، بی حیایی، جهالت، بدعت، اصلا طوفان اندر طوفانه. اصلا نه که یک مقدار هست، اصلا طوفان کوه اندر کوه. اصلا